سلام دوستان، به باغ هنر خوش اومدین. توی این ویدیو قراره که بافتن ماندالای دشت گل رو با هم دیگه ادامه بدیم و من الان ابتدای رج 55 هستم. منتها قبل از اینکه بریم سراغ بافت لازم میدونم که یک توضیح کوچولو رو اضافه بکنم. ببینید دوستان، توی این رج و چند رج آینده بافت من به صورت دور بافی نخواهد بود، بلکه به صورت تیکه تیکه انجام میشه. الان من نشونتون میدم. ببینید روی این ضلع من بافت رو انجام دادم. این رج و چند رج آینده به صورت تیکه‌ای بافته میشه و بعدش وقتی که این بافت رو روی 4 ضلع کارم انجام دادم، توی رج‌های بعدی میام با دور بافی این بافتم رو به هم دیگه متصل میکنم. و برای این بافت یه نکته دیگر رو هم اضافه بکنم و اون این که پیشنهاد طراح برای بافتن این رج استفاده از رنگی هستش که توی این قسمت کار ما استفاده کردیم و این گلبرگ رو باهاش بافتیم، اما شما میتونید طبق سلیقه خودتون بافت رو پیش ببرید. خب برای بافتن این رج من میام، ببینید این قسمت بافتم رو در نظر میگیرم. اینجا من 4 تا حلقه دارم که با رنگ زرد بافتمشون. میام اینجا از اولین حلقه نخ رو متصل میکنم. دوستان من اینجا باید 5 تا در اصل پایه سوبل بزنم. به جای پایه سوبل اول 5 تا زنجیره میزنم. ببینید این یک زنجیره، همزمان نخ کوتاه رو هم لای بافتم پنهان میکنم. 2 تا زنجیره، 3، 4 و 5. خب این شد پایه سوبل اولم. برای زدن پایه های سوبل بعدی 3 بار نخ رو میپیچم دور قلاب، وارد این فضا میشم و نخ میگیرم و پایه 2 تا یکی میکنم بافتم رو تا پایم تکمیل شه. ببینید 2 تا یکی، 2 تا یکی و 2 تا یکی. 3 مرحله رو میبافم. مرحله پایانی رو نمیبافم چون که میخوام پایم نیمه کاره باقی بمونه. خب پایه بعدی رو میبافم، باز هم پایه سوبل نیمه میبافم. 2 تا یکی، 2 تا یکی و 2 تا یکی. تکرار میکنم. ببینید با این زنجیرهای اول تا اینجا شده 4 تا پایه. من 5 تا پایه احتیاج دارم. وقتی که تعداد پایه هم شد 5 تا، نخ میگیرم روی قلاب و همه رو با هم دیگه یکی میکنم. خب حالا میام برای اتصالش. ببینید 1، 2 و 3. 3 تا پایه ذرتی رو رد میکنم. میام بعد از سومی قلاب رو میبرم داخل و نخ میگیرم، با یه پایه کوتاه متصل میکنم و 4 تا زنجیره. 1، 2، 3، 4. میام داخل همین حلقه که بافت انجام داده بودم، باز پایه سوبل نیمه میبافم. 5 تا پایه سوبل نیمه احتیاج دارم. خب این شد 2 تا. این شد 3 تا. چهار تا و 5. تعداد پایه هم ببینید 1، 2، 3، 4 و 5 تاست. نخ میگیرم روی قلاب، همه رو با هم دیگه یکی میکنم. ببینید دوستان، وقتی این گلبرگ تکمیل شد من نمیام 4 تا زنجیره بزنم. اول میام این بافتم رو تمیز انجام میدم. یک بار قلاب رو ببینید از زیر این پایم رد میکنم، نخ میگیرم و یه پایه کوتاه میزنم. اینجوری بافت ما تمیزتر در میاد. خب حالا 1، 2، 3، 4 تا زنجیره میزنم، میام اینجا و عین این بافت رو تکرار میکنم. ببینید من اینجا 2 تا گلبرگ بافتم، میام اینجا و توی قسمت های بعدی هم همین کار رو تکرار میکنم. نشونتون بدم. 2 تا گلبرگ داخل حلقه اول دارم، 2 تا گلبرگ داخل حلقه دوم، داخل حلقه سوم و داخل حلقه 4. من بافت رو انجام بدم. اینجا یک کار میام توضیح میدم.
خب دوستان ببینید من 8 تا گلبرگ بافتم. داخل هر کدوم از این فضاها 2 تا گلبرگ. وقتی که گلبرگ 8م رو بافتم دیگه زنجیره نمیزنم. میام مثل این قسمت کارم 1 2 و 3 تا پای ذرتی سوا میکنم و با یک پای کوتاه بافتم رو متصل میکنم. این میشه پایان رج. برای رج جدید که میشه رج 56 دوستان از رنگی باید استفاده بکنیم که این پای ذرتی ها رو باهاشون بافتیم. میام گوشه کارم رو انتخاب میکنم. ببینید با این 2 تا پایه که توی گوشه کارم زدم کاری ندارم، میذارمشون کنار. میام 2 تا پایه دیگه هم سوا میکنم، 1 و 2 میذارم کنار. بعد از این 2 تا نخم رو وصل میکنم و قراره که باز اینجا پایه ذرتی ببافم. طبیعتاً به جای پایه بلند اول 3 تا زنجیره میزنم و پایه دوم، سوم، چهارم و پنجم. 5 تا پایه که بافته شد مثل ذرتیایی که تا حالا بافتیم دیگه. میام اول و آخره این 5 پایه رو به هم دیگه متصل میکنم، 1 زنجیره میزنم و میام سراغ پایه بعدی. ببینید اینجا هم شروع میکنم به بافتن پایه ذرتی و به همین ترتیب بافتم رو ادامه میدم تا برسم به این قسمتی که من با رنگ بنفش بافتم. خب ببینید دوستان من توی این فاصله یک تعدادی پایه ذرتی بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14 تا پایه ذرتی بافتم. دقت کنید پایه 14 رو دوستان توی این بخش زدم، اینجایی که این گلبرگ های من ببینید متصل شده بود و حالا قراره که بقیه پایه ها رو روی خود این گلبرگ ها ببافم. پایه ذرتی که تکمیل شده 1 زنجیره رو میزنم، میام فاصله بین 2 تا گلبرگ و اینجا شروع میکنم به بافتن ذرتی. پایم رو کامل میکنم، 1 زنجیره میزنم، داخل همین حلقه پایه دوم رو میبافم. باز هم بعد از تکمیل شدن پایه 1 زنجیره میزنم، میام داخل حلقه بعدی و اینجا شروع میکنم به بافتن پایه ذرتی. ببینید دوستان داخل هر کدوم از این فضاهای خالی 2 تا پایه ذرتی میبافم تا برسم به این بخش کار. خب دوستان من توی این بخش کار 7 تا حلقه داشتم و روی هر کدوم از حلقه ها 2 تا پایه ذرتی بافتم. پس 14 تا که اینجا بافته بودم 14 تا هم توی این بخش پایه ذرتی زدم و حالا بعد از آخرین پایه ذرتیم توی این قسمت 1 زنجیره رو هم زدم. میام جایی که ببینید این نخ بنفش رنگم متصل شده پایه ذرتی میبافم. این سمت کار رو هم دقیقاً مثل بخش ابتدایی این رج باید 14 تا پایه ذرتی ببافم. پایه ذرتیم تکمیل شد، 1 زنجیره میزنم، میام خونه بعدی و به همین ترتیب ادامه میدم. قاعدتاً اگر بافتم رو درست انجام داده باشم 14 تا پایم رو که ببافم باید برسم به این قسمت. ببینید این 2 تا که گوشه کار هستش، 2 تا هم غیر از گوشه میزنم کنار و 14می رو باید توی این قسمت ببافم و این میشه پایان رج 56.